خب تصمیم هایی که باعث شد ایران به اینجا کشیده بشه چیا بودن؟ اولیش اولویت ایدئولوژی جمهوری اسلامی بر منافع ملی بوده، مثل صدور انقلاب جمهوری اسلامی به دیگر کشورها، مثل دخالت در پوشش مردم، که نتیجهش چی شد؟ نتیجهش قطع ارتباط پایدار با اقتصاد جهانی شد. دشمنسازی دائمی به وجود اومد و باعث شد مردم خیلی هزینه بدن به خاطر اهداف ایدئولوژی جمهوری اسلامی که هیچ کشوری با دشمنسازی دائمی رشد نکرده. و دومین موردی که ایران رو به اینجا کشوند حمله به سفارت آمریکا بود. اولین ضربه بزرگی که به ایران وارد شد این بود بعد از انقلاب 57. نتیجهش چی شد؟ شکستن قواعد دیپلماتیک، از بین رفتن اعتماد جهانی و فرار سرمایه ها و تکنولوژی از کشور. و سومین موردی که ایران رو به اینجا کشوند تفرقه گذاری در عراق برای صدور انقلاب اسلامی بود. یعنی تحریک مردم شیعه عراق بر علیه صدام حسین و شعار راه قدس از کربلا آزاد میشه باعث شد که صدام حسین به ایران حمله کنه، که حتی بعد از بازپسگیری خاک ایران باز هم جنگ را ادامه داد با شعارهای ایدئولوژیک که نتیجهش نابودی زیرساختهای ایران شد، سوختن یک نسل و عقب افتادگی صنعتی. و چهارمین موردی که باعث شد ایران به اینجا کشیده بشه دشمنی ساختاری با آمریکا و غرب، یعنی نه رابطه نه مذاکره. نتیجهش چی شد؟ تحریم‌های مالی، تحریم‌های بانکی و قطع ارتباط مالی با دنیا. و پنجمین موردی که باعث شد ایران به اینجا کشیده بشه پروژه هسته‌ای بدون اجماع ملی، یعنی بدون رضایت، بدون مشارکت، بدون توافق مردم و نخبگان این تصمیم گرفته شد. یعنی علاوه بر دشمن تراشی، علاوه بر حمله به سفارت آمریکا، علاوه بر شعارهای مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل و باید شما رو با خاک یکسان کنم، اومد دست زد به پروژه هسته‌ای. نتیجهش چی شد؟ تحریم های فلج کننده، سقوط ارزش پول، فشار اقتصادی بر مردم. و ششمین موردی که باعث شد ایران به اینجا کشیده بشه نظام اقتصادی رانتی و شبه نظامی، یعنی مرگ رقابت سالم. یعنی چی؟ یعنی اقتصاد در دست نهادهای غیر پاسخگو باشد، نهادهای نیمه دولتی، و حذف بخش خصوصی واقعی، یعنی تنها شرکت‌های خصوصی که به خودشون وصل باشن و سهمی در اون داشته باشن میتونن کار کنن. و هفتمین موردی که باعث شد ایران به اینجا کشیده بشه سرکوب آزادی‌های اجتماعی و سیاسی بوده. نتیجهش چی شد؟ ضربه به سرمایه‌های انسانی مثل مهاجرت، مثل ناامیدی جوانامون و کاهش بهره‌وری کشور. و هشتمین موردی که باعث شد ایران به اینجا کشیده بشه چی بود؟ چاپ پول برای پوشاندن بحران، برای کسری بودجه. نتیجهش چی شد؟ تورم مزمن، سقوط ارزش پول و فقیرتر شدن قشر کارگر. یعنی این نظام، این رژیم غیر اصلاح هست، چون ایدئولوژیشون این بوده. یعنی همه مواردی که من خدمتون عرض کردم همه برمیگرده به ایدئولوژی جمهوری اسلامی، همه نتیجه ایدئولوژی جمهوری اسلامی بوده.